همه عاشق سوهان کنجدی هن، چون علاوه بر طعم خوبش 3 سوته حاضره و همه جا هم میتونی با خودت ببری. با اکوکوک همراه باش تا هر 2 مدلش رو بهت یاد بدم. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 1 پیمانه شکر، 1/4 پیمانه آب داخل تابه بریزید تا بجوشه. وقتی به این مرحله رسید 1 قاشق چایخوری آب لیمو بهش اضافه کنید. کمی که جوشید از مواد 1 قطره روی 1 تکه یخ بندازید. اگه خودشو گرفت و سفت شد 1 پیمانه کنجد سفید رو اضافه و مخلوط کنید. کمی پودر هل و خلال پسته هم اضافه و همه رو یک دست کنید. یک کفگیر از مواد روی کاغذ نسوزه چرب شده بریزید. 1 کاغذ دیگه روش بذارید و با وردنه خوب باز کنید تا نازک بشه. بهتره تابه رو روی شعله پخش کن بذارید تا مواد سفت نشه و فرصت صاف کردن داشته باشید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. برای مدل بعدی 1 پیمانه کنجد رو داخل تابه بریزید و خوب تفت بدید تا طلایی بشه. یک پیمانه شکر رو داخل تابه بریزید تا کاراملی بشه. کنجدای بو داده شده رو به تابه اضافه و یک دست کنید. سطح کاغذ نسوز رو چرب کنید و کمی از مواد بریزید و مثل روش قبلی بین 2 کاغذ با وردنه باز کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. حتما درست کنید چون خیلی خوشمزه است. خصوصاً با چای خیلی میچسبه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.